به طور کلی یک بیابان زوزه کش زوزه نمی کشد. این خیال پردازی مسافر است که زوزه می کشد. مردان تبدیل به ابزار خود شدند. برای خرید نیاز روح نیازی به پول نیست. در انتهای اکثر ازدواج‌ها بیشتر طبیعت خوب وجود دارد تا حس خوب. بهتر است از شروع بدی دوری کنید. کاری که یک بار خوب انجام شده است، برای همیشه انجام شده است. بعد از سرخ شدن بعد از اولین گناه، بی تفاوتی به آن به وجود می آید. نادرترین ویژگی یک سنگ نوشته، حقیقت آن است. زندگی که آرزویش را دارید را زندگی کنید. انسان‌ها برای موفقیت به دنیا می‌آیند، نه برای شکست. کسانی را که می‌توانیم دوست داشته باشیم، همچنین می‌توانیم از آنها متنفر باشیم. نسبت به دیگران بی‌تفاوت هستیم. زبان دوستی کلمات نیست، بلکه معانی است. در دراز مدت، انسان‌ها فقط به چیزی که هدفشان است می‌رسند. بنابراین، آنها بهتر است یک چیز بالا را هدف قرار دهند. برای گفتن حقیقت به 2 نفر نیاز است. یکی برای گفتن و دیگری برای شنیدن. انسانی که خوشی‌هایش ارزان‌ترین است، انسان ثروتمندی است. قانون هرگز انسان را آزاد نخواهد کرد. این انسان‌ها هستند که باید قانون را آزاد کنند. دوستی واقعی می‌تواند دانش واقعی را فراهم کند، به تاریکی و نادانی بستگی ندارد. کاری که قدیمی‌ها میگن نمیتونی انجام دهی، تلاش میکنی و میفهمی که میتونی. عملهای قدیم برای افراد قدیمی و عملهای جدید برای افراد جدید. ایمان هرگز اعتراف نمی‌کند. انگار میتوانی زمان را هدر دهی، بدون اینکه به ابدیت آسیب برسانی. زندگی خود را کنید، کارتان را انجام دهید، سپس کلاه خود را بردارید. چقدر بیهوده است که بنشینی و بنویسی در حالی که برای زندگی قیام نکرده ای. هدفت را بالاتر از اخلاق قرار بده. فقط خوب نباش، برای یک چیز مهم خوب باش. توانایی درک کردن زیبایی یک آزمون اخلاقی است. اگر بخواهیم آنچه را که می‌بینیم درک کنیم، فقط مقدار اندکی از مسیر را می‌توانیم ببینیم. هیچ اشتباهی کشنده تر از کسی نیست که بخش اعظم زندگی خود را صرف تأمین معاش کند. چیزی که یک انسان در مورد خودش فکر می کند، سرنوشت واقعی او را تعیین می کند. کاری را که دوست دارید انجام دهید، استخوان خود را بشناسید، آن را بجوید، دفن کنید، از زیر خاک بیرون بیاورید و دوباره بجوید. تنها تعهدی که من حق دارم اون را بپذیرم این است که هر زمانی که فکر می کنم کاری درست است، اون را انجام دهم. کاری را انجام دهید که هیچ کس نمی تواند برای شما انجام دهد. از انجام هر کار دیگری صرف نظر کنید.
موفقیت معمولاً نصیب کسانی می شود که بیش از حد مشغول هستند و نمی توانند به دنبال آن باشند. آنچه پشت سر ما قرار دارد و آنچه پیش روی ماست، در مقایسه با آنچه در درون ما وجود دارد، مسائل کوچکی هستند. بهای هر چیزی به اندازه مقدار زندگی است که با آن مبادله می کنید. ثروت، توانایی تجربه کردن زندگی به طور کامل است. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.